بیبی دوج کوین برای بزرگترین توکن سوزی تاریخ آماده می شود. همکاری جدید بیبی دوج کوین، توکن سوزی 100 کوادریلیونی بیبی دوج کوین، با ما همراه باشید تا جدیدترین اخبار مربوط به ارز دیجیتال بیبی دوج رو از دست ندید و یادتون نره کانال یوتیوب ارز دیجیتال رو حتما سابسکرایب کنید، لایک کنید و زنگوله کانالش رو حتما فعال کنید تا به محض اپلود شدن ویدئوی جدید با خبر بشید. صفحه توییتری بیبی دوج کوین اومده چند تا توییت رو منتشر کرده و همچنین به چند تا توییت هم اشاره کرده. یکی از این توییت‌ها که منتشر کرده راجع به توکن سوزی 100 کوادریلیونی بیبی دوج کوین هستش. گفته 100 کوادریلیون سوزاندن و با کارمزد صفر که پیشنهاد اتریوم هستش و اکنون در حال ریگیری هستش که اینجا میتونید در اینجا ری بدهید و این یک حالا توکن سوزی بزرگ هستش برای بیبی دوج کوین که توکن سوزی حالا قبلی هم بزرگ بوده و یک توکن سوزی قبلا بزرگ بر روی شبکه اتریوم انجام شده و این یک توکن سوزی دیگه هستش و بزرگترین توکن سوزی بیبی دوج کوین هستش. خود صفحه توییتری بیبی دوج کوین اومده تا توییت اشاره کرده راجع به حالا همکاری جدید بیبی دوج کوین هستش و لیست شدن و پذیرش بیبی دوج کوین در فروشگاه های حالا بعضی فروشگاه ها که این صفحات توییتری این توییت رو منتشر کردند و صفحه یه توییتری بیبی دوج کوین اومده به این توییت اشاره کرده است. اما صفحه که توکن سوزی بیبی دوج کوین رو گزارش میکنه اومده چند تا توکن سوزی برای بیبی دوج کوین در 24 ساعت انجام شده که هر کدوم از این توکن سوزی ها کمتر از $1000 بوده که در 24 ساعت برای بیبی دوج کوین رخ داده و همچنین اومده یک توییت هم راجع به حالا تعداد هولدرها منتشر کرده که در حال حاضر بیبی دوج کوین 1,745,000 هولدر داره که واقعا خبر خوشحال کننده استش برای هولدرهای دوج کوین که داره کم کم نزدیک میشه به 1,800,000 هولدر و بالاتر از شیبا اینو و دوج کوین و بعضی از ارزهای دیجیتال دیگر قرار گرفته است. اما توجه داشته باشید در حال حاضر بیبی دوج کوین در صرافی بایننس لیست نشده و حالا صرافی بایننس بسیاری از افراد و هولدرها اومدن حالا شاکی شدن که چرا بیبی دوج کوین در این مدت و با هدفها و صفحه توییتری فراوان و تعداد هولدر زیاد در صرافی بایننس لیست نشده، اما ارز دیجیتال پیپیک چند مدتی هستش به دلیل اینکه حالا در صرافی بایننس لیست شده بتونه سودهای این گفتی به صرافی بایننس بده که در حال حاضر بعضی از افراد اومدن و بعضی از کارشناسان اومدن که گفتن صرافی ها هم به دنبال کلاهبرداری هستند. اما توجه داشته باشید به هر حال حالا باید صبر کنیم ببینیم چه اتفاقاتی برای بیبی دوج کوین در سال 2023 رو خواهد داد. بیبی دوج کوین برای بزرگترین توکن سوزی تاریخ آماده می شود. به نظر می رسد که تیم توسعه دهنده بیبی دوج به دنبال راه حلی برای افزایش امنیت و یکپارچگی پلتفرم خود بوده و برای این منظور پیشنهاد سوزاندن 100 کوادریلیون توکن بیبی دوج را مطرح کرده است. تیم بیبی دوج در یک نظرسنجی توییتری طرح سوزاندن 100 کوادریلیون بیبی دوج در پروتکل اتریوم و در نتیجه کاهش تورم این توکن را پیشنهاد کرده است. اعتقاد بر این است که این استراتژی باعث می شود که کارمزدهای تراکنش روی پروتکل به شدت کاهش یابد و به صفر نزدیک شود. در این بیانیه توضیح داده شده که 100 کوادریلیون توکن بیبی دوج که قرار است سوزانده شوند از زمان راه اندازی آن بر روی اتریوم غیر فعال بودند و پیشنهاد سوزاندن آنها ریسک بهره برداری بالقوه مرتبط با آنها را کاهش می‌دهد. طرح پیشنهادی توسط تیم بیبی دوج نزدیک به 22547 رای دریافت کرده که بر اساس آن 95% از شرکت کنندگان موافق این توکن سوزی بوده و 5% دیگر درخواست کردند که همه چیز به همان شکلی که است باقی بماند. البته لازم به ذکر است که این رای گیری هنوز غیر رسمی است، ولی تیم بیبی دوج قول داده که در صورت حمایت گسترده از سوی اعضای جامعه یک پیشنهاد رسمی را هم پیشنویس کند و به رای بگذارد. سوزاندن توکن ها در بین میکوین ها موضوع جدیدی نیست. برای مثال شیبا اینو دوم میکوین برتر بازار هم میلیون ها توکن خود را به طور منظم میسوزاند. با این وجود تیم بیبی دوج معتقد است که احتمال بسیار زیادی وجود دارد که این رویداد به عنوان یکی از بزرگترین رویدادهای توکن سوزی در تاریخ ثبت شود. به خود صفحه توییتری بیبی دوج کوین هم اومده این توییت رو منتشر کرده و حالا راجع به توکن سوزی 100 کوادریلیونی توییتی منتشر کرده که واقعا این توکن سوزی در حال حاضر جدی هستش و برای بیبی دوج کوین به احتمال زیاد رو خواهد داد. ارز دیجیتال بیبی دوج در این لحظه در بازار قیمتی 0.8 تا 0.21 دلار با حجم کل بازار 335 میلیون دلار و ارزش اون 24 ساعته 4 میلیون دلار میباشد. قیمت آن در 24 ساعت گذشته نزدیک 5% کاهش یافته است. ارز دیجیتال بیبی دوج با تعداد سکه‌های 420 کوادریلیون که نزدیک 38% از میزان کل سکه‌های آن در گردش است. قیمت رمزارز بیبی دوج در 7 روز گذشته 16% کاهش یافته و در 30 روز 10% کاهش یافته و همچنین در یک سال اخیر هم 26% افزایش یافته است. بیشترین قیمت ثبت شده برای ارز بیبی دوج در تاریخ 26/10/1400 بوده که در حال حاضر 66% با قیمت فاصله دارد. در حال حاضر بیبی دوج کوین در چند صرافی مهم ریز شده که از جمله نام صرافی گلوبال و کوکوین اشاره کنیم. در حال حاضر تغییرات یک ساعته مثبت بوده، تغییرات 24 ساعته نزدیک 5% کاهش یافته، تغییرات یک هفته 16% کاهش یافته، تغییرات 30 روزه 11% کاهش یافته، تغییرات 6 ماهه 80% افزایش یافته و همچنین تغییرات یک ساله 26% افزایش یافته است.
در حال حاضر به دوج کوین تونسته رتبه 121 ارشد دیجیتال رو به دست بیاره که این رتبه نسبت به دو روز گذشته رتبه خیلی بدتری شده و این رتبه با کوین مارکت فرق میکنه و در این سایت تونسته رتبه 121 رو به دست بیاره و همچنین با رکوردی که در 26/10/1400 ثبت کرده 66% فاصله دارد. ذخایر دوج کوین در رابینود علیرغم رشد به تغییری نکردند. در حالی که به در تلاش است تا شیبا و بقیه میم کوین ها را پشت سر بگذارد، مشتریان رابینود هنوز دوج کوین خود را به فروش نرساندند. حساب رادیو به رمزرز دوج نوشت که مشتریان پلتفرم رابینود هنوز دوج کوین هولد می کنند و علارغم رشد ناگهانی اخیر میم کوین جدید با عنوان پپه دست به فروش آنها نزدند. علارغم نسل پیشین میم کوین ها، پپه از سگ های شیبا و میم های بر اساس آنها الهام نگرفته است، بلکه بر اساس میم های پیرامون قورباغه مشهور در فرهنگ اینترنتی شکل گرفته است. اکنون مقدار دوج کوین هولد شده در کیف پول های رابین هود از طرف مشتریان آن حدود 32 میلیارد میم کوین است. این رقم معادل بیشتر از 2.5 میلیارد دلار و شامل 24% از کل ذخایر در چرخه دوج است. پپه میم کوین است که در ماه آوریل از طرف تیمی ناشناس از توسعه دهندگان عرضه شد و هیچ کاربرد خاصی ندارد. هرچند اخیراً میم کوین شاهد محبوبیت روزافزونی بوده است، چرا که بر روی بسیاری از صرافی رمزارزی از جمله هوبی و اوکی ایکس لیست شده است. در روز جمعه هم صرافی بایننس اعلام کرد که پپه و فلوکی را بخش نوآوری این پلتفرم اضافه خواهد کرد. در این بخش کوین‌های جدید آینده‌دار اضافه می‌شوند. اخیراً شیبا از این بخش به پلتفرم معاملاتی عادی بایننس منتقل شد. هرچند پس از اعلام لیست شدن این کوین بایننس بلافاصله امکان وارد پپه و فلوکی را به دلیل مشکل فنی غیر فعال کرد. چند ساعت پس از آن عملیات با این کوین به حالت قبل بازگردانده شد. بنا به داده‌های سایت کوین در این لحظه پپه با 17% افت در شبانه روز گذشته همچنان در بازه قیمتی 5.02 دلار معامله می شود. نهنگ دوج کوین از خواب 10 ساله بیدار شد. یکی از نهنگ های دوج کوین بعد از حدود 10 سال دوباره فعال شده و 550 هزار توکن دوج به ارزش 43 هزار دلار را به چند کیف پول ناشناس فرستاده است. یکی از نهنگ های قدیمی دوج کوین که از اواخر ژانویه 2014 یعنی 1392 فعالیت نمی کرده در روز پنجشنبه دوباره فعال شده است. این نهنگ کمتر از 2 ماه بعد راه اندازی میم کوین غیر فعال شده است. بر اساس داده های وی نشان می دهد که یکی از نهنگ های دوج کوین بعد از حدود 10 سال دوباره فعال شده و 550 هزار توکن دوج کوین به ارزش 43 هزار دلار را به چند کیف پول ناشناس فرستاده است. ارزش توکن های جابجا شده در سال 2014 حدود 845 دلار بوده و هنگام انتقال آنها بیشتر از 5000% رشد کرده است. در می 2020 یعنی اردیبهشت 1400 که دوج کوین در اوج قیمتی 0.73 دلار قرار داشته، قیمت این مقدار توکن به 400 هزار دلار می‌رسیده است. داده های یک وبسایت نشان می‌دهد که نهنگ مذکور همچنان بیشتر از 1 میلیون توکن دوج به ارزش 79 هزار دلار دارد. اگر از این ویدیو خوشت اومد، لطفاً کانال یوتیوب ارزه دیجیتال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و زنگوله کانالشات من فعال کنید تا به محض آپلود شدن ویدیوهای جدید با خبر بشید. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.